آژانس ضد فساد تاجیکستان در 9 ماه سال جاری در کارخانه و اداره‌های دولتی بیش از 213 میلیون سومانی یا نزدیک 20 میلیون دلار ضرر آشکار کرده است. در این باره سلیمان طلبک‌زاده معاون دیرکتوری آژانس ضد فساد ضمن یک محاکمه پارلمانی در نزد وکیلان صحبت کرده است. به نوشته نشریه پارلمانی صدای مردم، این مبلغ خراجات غیرقانونی، کم‌آمد و تصرف، اضافه نویسی و تلف دادن واسطه‌های پولی مالی میباشد. با گفته معاون رئیس آژانس، ضررهای کلان ضمن تفتیش کارخانه زرافشان، مؤسسه‌های بخش تندرستی و حفظ اجتماعی اهالی، آژانس تامینات اموال مخصوص، دیرکسیون ساختمان انشاءات حکومتی و شبکه‌های انتقال برق آشکار شده است. اما سلیمان طلبک‌زاده نگفته است که در رابطه با تصرف اموال دولتی چند کس مجازات شد. فساد یکی از مشکل‌های اساسی تاجیکستان گفته می شود. طبق ارزیابی ترانسپرنسی اینترنشنال و شفافیت بین الملل، کروپسیا در تاجیکستان رسم شده است.